خب این هم یه ویدیو دیگه از سری ویدیوهای تحصیل در لاس وگاس. این بار میخوام راجع به کلندر، اسکیجول و کاتالوگ بگم. این سه تا موردی که اینجا هست. خب من وارد سایت www.csn.edu شدم. از اینجا وارد صفحه کالج استار نوادا شدم و تو قسمت کاتالوگ، اسکیجول و کلندر وارد میشم. خب اینجا ما میتونیم سه چیز رو ببینیم. یکی کاتالوگ اصلی دانشگاه یا کالج رو ببینیم، اسکیجول یا زمانبندی هر ترم رو ببینیم و کلندر که باز تقریبا مشابه با اسکیجول هست. میتونیم ببینیم که چه تاریخ‌هایی رو ما باید مد نظر داشته باشیم در سراسر سال و در هر ترم. خب اینجا کلندر ترم فال 2014 رو گذاشته، همینطور سامر 2014. خب سامر چون ترم بعدی هست و ما الان توی آخرای اپریل هستیم و ترم سامر ترمیه که داره میاد، شاید این برای ما الان مهم باشه. من روی این کلیک میکنم تا ببینیم که کلندر ترم تابستون چطوریه. خب توی این کلندر ما میبینیم که تاریخایی که شروع میکنه از 1 تا 11 آپریل. اینجا ساختار این جدول به این شکل هستش که اینجا تاریخ‌ها رو نوشته در سمت چپ و اینجا هم نوشته که اون موضوعی که این تاریخ مرتبط باهاش هست. خب مثلا اینجا نوشته از 1 آپریل تا 11 آپریل priority registration. در حقیقت در این مدت فرصت رجیستریشن یا فرصت ثبت نام برای کلاس‌ها رو میدن به دانش آموزانی که در حال حاضر توی کالج هستن. دانش آموزانی که ترم 1شون قراره باشه در این مدت نمیتونن رجیستر کنن، بنابراین اولویت رو میدن به کسایی که قدیمی ترن تو کالج. بعد اینجا نوشته 4 اپریل موقعیه. من چیزایی که مهمتر هست رو فقط اینجا میخوام راجعش صحبت بکنم، بنابراین ممکنه یه سری از اینا رو اسکیپ کنم و رد بشم، ولی مهمترین هاش. خب یکی از روزهای مهم برای این ترم بعد هست 2 جون 2014 که تمام کلاس ها در این روز شروع میشه. کلاس ها ممکنه 4 هفته‌ای باشن، 4 week session، ممکنه 6 هفته‌ای، 8 هفته‌ای یا 10 هفته‌ای باشن و تمام این نوع کلاس ها در روز 2 جون شروع میشن. بنابراین 1 جون last day for 100% refund، آخرین روزی که شما میتونین از تمام کلاس هایی که دارین خودتون رو خلاص کنین، به عبارتی یعنی تمام این کلاس ها رو حذف کنین و 100% پول اون کلاس ها در حقیقت اگر از جیب دادین بهتون پس داده میشه و اگر هم که فاینانشال اید قرار بوده بگیرین در حقیقت شرایط به نوعی میشه که انگار هیچ وقت هیچ کلاسی رو بر نداشتین و هیچ وقت هیچ بدهکار نبودین به کالج. اما اگر از این تاریخ بگذره و 2 جون برسه شما دیگه نمیتونین تمام پولتون رو برگردین اگر که پول کلاس رو از جیب پرداخت کردین و یا اگر فاینانشال اید داشتین شما مسئول اون کلاس ها هستین از نظر اینکه باید کلاس ها رو تموم کنین و اگر نرین به اون کلاس ها و اون کلاس ها رو ما موفقیت تموم نکنین، حالا چه حذف کنین چه با نمره ردی این کلاس رو بگذرونین، شما مسئول هر نوع هزینه‌ای هستین که دولت بخواد طبق مقرر از شما پس بگیره، چون پول کلاس‌های شما رو دادن به شرط اینکه شما اون کلاس‌ها رو با نمره قبولی بگذرونید. بنابراین این تاریخ شروع کلاس‌ها خیلی مهم هست. باز تاریخ‌های دیگه‌ای که مهم هست تاریخ 2 می payment due date برای کسایی که ثبت نام میکنن. مثلا فرض کنید امروز کسی ثبت نام کنه که ما الان 27 آپریل هستیم، تا 2 می چندین روز مونده. 2 می آخرین روزی است که اگر کسی پرونده فاینانشال ایدش اوکی شده و اطلاعات فاینانشال ایدش توی سایت CSN دیده میشه، بنابراین میتونه خیالش راحت باشه که در روز 2 می وقتی کشیر کالج به اکانتش نگاه میکنه میبینه که این شخص فاینانشال اید داره و درساشو حذف نمیکنه. ولی اگه کسی ثبت نام کنه امروز و 2 می برسه و هنوز پرونده فاینانشال ایدش اوکی نباشه، در روز 2 می و نگاه میکنه به اکانتش و میبینه این شخص کلاسی رو برداشته اما پولی نداده و قاعدتا اون شخص رو از کلاسش حذف میکنه. از این تاریخ موعد پرداخت هست برای ترم تابستون. در این روز هر کسی یا باید فاینانشال ایدش اوکی شده باشه یا پول کلاس رو عجیب داده باشه، در غیر این صورت از کلاس ها حذف میشه. اما این به این معنی نیست که اگه فاینانشال اید شما تا این روز اوکی نشده بود یعنی شما کلا باید فراموش کنید یا بی خیال این ترم بشین. هنوز راهی هست. این که شما میتونید در
از این تاریخ تا این تاریخ، یعنی از 2 جون تا 2 می فرصت دارین که پروندهتون رو کامل کنین و اوکی رو بگیرین از کالج راجع به اینکه فاینانشال شما اوکی خواهد شد و بعد حتی 1 روز قبل از این روز اگر ثبت نام کنین برای کلاسا بدون اینکه مجبورشین پول بدین میتونین کلاسا رو بردارین. حالا اگر در نهایت بچه‌شناسی تا روز 2 جون هم درست نشد که کار فاینانشال ایدتون و راه نیافتاد و هنوز در پروسس بود، به قول کسایی که توی فاینانشال اید آفیس کار میکنن هنوز در حال پندینگ بود، وقت شما میتونید تا قبل از این تاریخ کلاس رو بردارین در همون روز، چون از تاریخ پرداخت رد شده، از موعد رد شده، در همون روز پول کلاس رو پرداخت کنین و به محض اینکه فاینانشال ایدتون اوکی شد به شما اون پول خودتون رو پس میدن و در حقیقت حساب کتاب‌های مربوط به فاینانشال رو انجام میدن. باز تاریخ‌های دیگه هست. 4 جون 25% دراپ فی، اگر که حذف کنین کلاس رو در ظرف 2 روز ابتدایی ترم 25% از پول کلاس رو باید پرداخت کنین، 75% باقی مونده از پول اون کلاس رو بهتون برمیگردونن. این برای کسایی که از جیب پول دادن جواب میده این روش، ولی در هر صورت یک مبلغی رو شما مسئول میشین که بپردازین که اون 25% هست. حتی اگر فاینانشال اید داشته باشین بازم 25% رو شما باید از جیب بپردازین و فاینانشال اید برمیگرده به در حقیقت اون منبعی که از اون پول اومده. و تاریخ‌های دیگه‌ای که هست مرتبط با این ترم میریم همینطور پایین‌تر تا میرسه به 25 جولای که اون کلاس‌هایی که 8 هفته‌ای هستند 8 week session تمام میشن. بعضی کلاس‌ها 10 هفته‌ای هستن و در 8 آگوست تمام میشن. بعد بعضی کلاس‌ها 4 هفته‌ای هستن و 27 جون تمام میشن. کلاس‌های فشرده 4 هفته‌ای هم داریم توی تابستون. کلاس‌ها یا 4 هفته‌ای هستن یا 6 یا 8 یا 10 هفته، بسته به تعداد واحدشون و بسته به ساعت‌هایی که در هفته کلاس‌ها شرکت می‌کنیم. خیلی خوب، فکر کنم به اندازه کافی اطلاعات بمباران کردم دیگه. تا ویدیوی بعد، فعلا خداحافظ.